دوستان، امیدوارم که خوب باشید. رضوان شکارچی هستم، روانشناس، سکس تراپیست و زوج درمانگر. خب قبلا توضیح دادم که چرخه پاسخ جنسی شامل چندین مرحله یا تغییر فیزیولوژیکی و ذهنی هستش که در مراحل مختلف یا در 4 مرحله اتفاق میفته که یکی از این مراحل و در واقع اولین مرحله از این مراحل فاز میل جنسی یا سکشوال دیزایر هستش. مشخصات این مرحله میتونه از چند دقیقه تا چند ساعت طول بکشه و به طور کلی حالا ما مثلا بگیم میل در رابطه جنسی شامل چیه؟ شامل داشتن افکار و تخیلات جنسی، در واقع همون فانتزی های جنسیه، علاقه به داشتن فعالیت های جنسی، دیگه گشودگی و علاقه به تلاش های پارتنر یا همسر برای شروع رابطه جنسیه. باید بدونیم که در این مرحله بدن برای مقاربت آماده میشه. البته ممکنه گاهی اوقات خانم ها در رابطه جنسی شرکت کنند که در اون لحظه میل جنسی هم نداشته باشند که حالا دلایل مختلفی میتونه داشته باشه، مثل رهایی از تنش، مثل یه هدف خاصی دارن یا اینکه میخوان در واقع رابطهشون رو با همسرشون حفظ کنن. حالا مراحل یا به طور کلی علائم فیزیولوژیکی این مرحله که ممکنه در زن و مرد رخ بده میتونه شامل افزایش ضربان قلب، افزایش تنفس، افزایش فشار خون باشه. همینطور ما میتونیم تنش عضلانی رو تو این مرحله احساس کنیم و همچنین با افزایش فشار خون به اندامهای تناسلی رو ما داریم که همینطور باعث گل گرفتگی افراز میشه و شروع ترشحات واژن در خانم ها هم در این مرحله میتونه اتفاق بیفته. حالا گاهی اوقات افراد یا به طور کلی بیشتر خانم ها، چرا که اختلال به ما مراجعه میکنن و میگن که من تحریک نمیشم یا حسی ندارم. این دلایل مختلفی میتونه داشته باشه که البته اول باید بدونیم که اختلال بیمیلی جنسی یکی از شایع‌ترین اختلالات در خانم ها هستش. حالا دلایل چی میتونه باشه؟ شامل بیماری های روانشناختی مثل افسردگی، اضطراب، وسواس، کلا یا ترس ها میتونه توی این چرخه آسیب بزنه یا به طور کلی مشکل ارتباطی با همسر میتونه بیمیلی جنسی بیاره. موضوع دیگه‌ای که وجود داره در خانم‌هایی که در دوران شیردهی هستن. باید بدونیم که کاهش میل جنسی بعد از بچه دار شدن و زایمان حداقل به صورت مقطعی طبیعی و قطعی هستش که این میتونه به دلیل فشار و خستگی روحی و روانی باشه و هم میتونه به دلیل بالا بودن هورمون پرولاکتین در دوران شیردهی باشه که باعث خشکی واژن و پایین اومدن میل میشه. همینطور ما در خانم هایی که توی سن یائسگی هستن معمولا شکایت های از وجود پایین بودن میل رو میبینیم، چرا که البته باید بدونیم که اول اینکه یائسگی لزوما با پایین بودن میل جنسی همراه نیست، ولی به دلیل اینکه واژن خشکتر میشه و اون لزج بودن خودش رو از دست میده، معمولا خانم ها توی این دوران با یه دوره بیمیلی رو تجربه میکنن. یا مثلا خانم هایی که جراحی های خاصی انجام دادن، مثل جراحی توی ناحیه اندام، ناحیه تناسلیشون، یا خانم هایی که رحمشون رو برداشتن ممکنه بیمیلی رو تجربه کنن. ما در اینجا توی بیمیلی جنسی نباید نقش بیماری ها و داروها رو نادیده بگیریم، چرا که بیماری هایی مثل MS و دیابت میتونه روی میل جنسی تاثیر بذاره. همینطور داروها مثل داروهای ضد بارداری خوراکی که افراد استفاده میکنن. چرا؟ چون این داروها به صورت مستقیم روی تستوسترون تاثیر میذاره و باعث کاهش تستوسترون در بدن میشه. تستوسترون هورمون میل جنسی در زنان و مردان هستش، پس پایین اومدن تستوسترون ارتباط مستقیمی با کاهش میل جنسی داره.
همینطور داروهای ضد افسردگی، ضد اضطراب‌ها، اینا همه در یه آنتی هیستامین ساده معمولاً با کاهش میل جنسی به صورت مقطعی همراه هستش. البته اگر این علائم رو برای حداقل مثلا 1 ماه 2 ماه دارید، سریع فکر نکنید که ممکنه به اختلال دچار شدید. باید بدونید که از لحاظ بالینی این علائم باید حدوداً 6 ماه وجود داشته باشه تا بتونیم تشخیص کاهش میل جنسی رو بدیم. پس به صورت کلی باید ببینیم که چه اتفاقی افتاده و اون اتفاق رو حلش کنیم و بدونید که به راحتی این اختلال قابل درمان هست. ممنون از توجهتون.